As president, Biden has urged Congress to pass legislation shredding your Second Amendment. Your Second Amendment is in far bigger trouble than you know. And for 4 years, I fought like hell to save your Second Amendment, and we saved it 100%. میگه دولت بایدن داره الان سعی میکنه قانونهایی بگذرونه بر علیه اصل دوم قانون اساسی آمریکا که حق و حقوق و اختیار مردم آمریکا هست برای داشتن و حمل اسلحه. گفت من 4 سال زحمت کشیدم و مبارزه کردم با تمام این چپ‌ها که میخواستن این کار رو بکنن و جلوگیری بکنن از این اصل دوم و حالا آقای بایدن داره سعی میکنه قانونگذاری بکنه که قانونهای جدید بیاره که حقوق شما رو در رابطه با اصل دوم قانون اساسی آمریکا در رابطه با حمل و داشتن اسلحه اونا رو قانونش کنه. We saved it. He signed an order to conduct politically correct far-left indoctrination trainings in every department of the federal government, including the U.S. military, after I had terminated these horrible things that were being preached to our military. میگفت دولت بایدن دوباره اومده اون قوانین رو که من ساقط کرده بودم که میان و این درس ها کلاس میذارن برای اداره های و وزارتخونه های فدرال آمریکا و حتی نیروهای مسلح آمریکا بهشون یاد بدن چگونه با سیاها صحبت بکنن، چگونه سفیدا بدن، چگونه این حرفا. که من تمام قوانین رو قطع کرده بودم. آقای بایدن دوباره شروع کرده که اون کلاس ها و درس ها رو به مردم آمریکا و دولت فدرال و نیروهای مسلح حتی بدن. And he wants it to go forward. It's insane. Within his first few hours, Biden eliminated our national security travel bans on nations plagued by terrorism. His first priority was to open our borders to unvetted travelers from Libya, Yemen, Syria, Somalia, and many other countries where strict vetting cannot occur. Countries that have tremendous problems. Countries with tremendous terrorism problems. همون ساعت اول ریاست جمهوریش آقای بایدن دستورای منو که من میکرد که کشورهایی که تروریست هستن و نمیشه باشون کار کرد و که چه پاسپورت افراد کسانی که میخوان بیان و من اجازه سفر اونا رو نداده بودم مثل سومالی و چند تا کشور دیگر که اسم آورد. بایدن اون قانونم برگردوند. We did a travel ban. It was a real achievement. We told those countries, sorry, straighten out your act. We don't want people coming in where they had an ideology or a problem. We just couldn't have it. And it was incredible how it worked was incredible. گفت ما وقتی من آمدم سر کار ما با اون کشورهایی که ایدئولوژی های بد یعنی مخالف فرهنگ آمریکا دارن، منظورش همین شریعه و اسلام و مسلمونا و تروریستا، اونم بعضی نه همشون مال مثل جمهوری اسلامی هستن. گفت ما رو جلوشون گرفتیم ولی گفتیم نه شما نمیتونید اون عقاید ایدئولوژی رو بیارید تو کشور ما و در ضمن هم چیزای تروریستی وقتی ما نمیتونیم ببینیم چه کسی وارد کشور میشه. آقای بایدن همه رو برگردوند. And he terminated it. We had to get it approved. It went all the way up to the Supreme Court of the United States. We got it approved and he terminates it. In addition, he's already increased refugee admissions by nearly 10 people flow up through our soon-to-be open borders. And by the way, the Border Patrol and ICE, these are some of the great heroes of our country. These are incredible people. باز دوباره راجع به ایمیگریشن مهاجرت صحبت کرد. گفت وقتی که اون دستور رو ما دادیم در رابطه با جلوگیری از سفر کشورهایی که الان اشاره کرد، گفت انقدر جلو ما تو دادگاه وایسادن تا بالاخره ما بردیم اینو تا دیوان عالی کشور. در دیوان عالی کشور گفت اختیار رئیس جمهور بود که این تصمیم رو بگیره، ولی این رئیس جمهور بعدی بایدن اومده و تمام تصمیم رو با وجودی که دیوان عالی کشور هم گفته بود تصمیم قانونیه اون دستور رو عوض کرده. Got to know him very well. Your family still cannot go out to eat at local restaurants, but Joe Biden is bringing in thousands upon thousands of refugees from all over the world, people that nobody knows anything about. We don't have crime records. We don't have health records. What are they bringing in with them? When I left office, میگه شما آمریکایی‌ها یه رستوران نمیتونید برید که با فامیلتون یه غذا بخورید، ولی این بایدن
هزاران، ده ها هزار، صدها هزار آدمای غیرقانونی داره راه میده تو کشور ما که ما نمیدونیم اینا پرونده پزشکیشون چیه، مریضی دارن یا نه، پرونده جنایی دارن یا نه، هیچی نمیدونیم. صاف همه رو داره توی شهرها و ایالات آمریکا غیرقانونی‌ها رو راه میدن میشه. We had virtually ended the endless wars. These endless wars, they go on forever. They go on forever. I would go to Dover and I would see caskets, coffins coming in. I'd see the parents and wives and husbands. I would see the kids. Endless wars. 19 years in Afghanistan. We have it down to almost nothing left, and I hear they might want to go back in. میگه ما اومدیم و همونجوری که من قول داده بودم دولت من جنگ‌های آمریکا رو در اکثر جهان همه رو تموم کرد. به جنگ جدیدی نرفتیم. 19 سال تو افغانستان بودیم، همه نیروهای مسلح آوردن بیرون که تقریبا الان دیگه چیزی اونجا نمونده. ولی بایدن دوباره مثل که این جنگ‌ها رو میخواد شروع بکنه و باز مثل که نیروی مسلح رو میخواد افغانستان جای دیگه بفرسته. Iraq. Remember I used to say don't go in, but if you're going to go in, keep the oil. Well, we went in and we didn't keep the oil. We had made historic peace deals in the Middle East. میگه زمان عراق که جنگ بود یادتونه من تو موقع رئیس جمهور نبود که من مخالف جنگ بودم، میگفتم نباید رفت عراق، نباید این کارا رو بکنید این چیزا، ولی اگه رفتید حالا جنگ اقلا نفت عراق رو نگه دارید خرج ما رو بده. خب اینا رفتن عراق و زدن، منظورش نیروهای مسلح آمریکاست، نفتشون هم نگرفتن. بیزنسمنی فکر میکنم. Like nobody thought were even possible. With not a drop of bloodshed. اینجا یه جمله مثل که در رابطه با کارهایی که در عراق و جای دیگه اینا کرد گفت ما تمام این کارا رو کردیم ولی یک قطره خون هم نریختیم. اینجاشو من میس کردم ولی مثل که هر چی بود مردم شروع کردن دست دادن. در رابطه با این بود که مخالف جنگ و مخالف خونریزیه. چون And by the way, not one American soldier has been killed in Afghanistan in over a year. Think of that. Now, میگه یک ساله که یک سرباز آمریکایی هم در افغانستان کشته نشده. فکرشو بکنید بعد از 19 سال اینا. و این باعثش در سیاست‌های بود که ما در اون رابطه انجام دادیم. Those troops have largely come home. At the same time, the new administration unilaterally withdrew our crippling sanctions on Iran, foolishly giving away all of America's leverage before negotiations have even begun. Leave the sanctions, negotiate. Does anybody understand what I'm saying here? میگه جمهوری اسلامی دولت بایدن اومد و تمام اون زحماتی که ما کشیده بودیم بر علیه جمهوری اسلامی از جمله اون تحریم ها شروع کرده که این تحریم ها رو بدون هیچ پیش‌شرطی، بدون اینکه استون ازشون استفاده بکنه در مذاکرات، اون تحریم ها و چیز دیگر رو همینجوری ول کرد و حالا میخواد بره بشینه با اینا شروع کنه مذاکره کردن با آخوندا. منظورشه. Are there any good business people? You don't have to be a good. Are there any bad business people? They took off the sanctions. They took off the sanctions. They said, well, we're going to not have any sanctions. Let's negotiate a deal. I don't know, Matt Schlapp. I don't think you would have done that. Do you think so, Matt? ترامپ میگه بدترین بیزینسمن‌های دنیا میدونن که آدم میخواد با یکی مذاکره بکنه اون چیزایی که به نفعته نگه میداره تو مذاکره میذاره رو میز. نه مثل بایدن که میگه خب ما تحریما رو میذاریم کنار، حالا بشینیم با هم مذاکره بکنیم. I don't think so. Mercedes wouldn't have. Now you do that, you make a deal, and then you do what they wanted. I will tell you something, and I said it. Had we had a fair election, the results would have been much different, and we would have had a deal. We would have had a deal with Iran within the first week. They wanted those sanctions off. Took them off for nothing. For nothing. Now you watch how tough they negotiate. گفت اگر انتخابات 2-3 ماه پیش عادلانه برگزار میشد، انقدر جمهوری اسلامی به زانو اومده بود، تقاضا میکردن، خواهش و تمنا میکردن برای مذاکره با ما. من به شما قول میدادم، همونجور گفته بودم در عرض 1 هفته
اگه با اون مذاکره میکردیم کاری که میخواستیم انجام میشد. حالا نمیگه راجع به چی را، ولی میگه حالا دوباره از اول نگاه بکنید که شروع میکنن که چگونه میخوان جمهوری اسلامی و آخوندا با بایدن مذاکره کردن. In another horrendous surrender, he agreed to get back into the World Health Organization for approximately $500 million a year, which is what we were paying. When I withdrew from the WHO, and you know the whole story with that, they called it badly. They really are puppets for China. They called and they wanted us to stay in. I said, how much are we paying? Approximately $500 million. How much is China paying? A much larger in terms of population country. Sir, they're paying $39 million. I said, why are we paying $500 million and they're paying 39? I can tell you why. Because the people that made the deal are stupid. That's why. گفت وقتی که من این ویروس اومد، من تصمیم گرفتم که آمریکا رو از عضویت در سازمان جهانی بهداشت بکشم بیرون، برای اینکه اونا نماینده‌های مزدورای چین بوده و هستن، اطلاعات رو قایم کردن، اشتباه دادن و بعد آقای بایدن الان دوباره آمریکا رو برده عضو اونجا کرده. گفت وقتی که من اومدم این جریان شد، پرسیدم از کارمندان وزارتخونه ما سالی چقدر برای عضویت در اداره سازمان جهانی بهداشت میدیم؟ گفتن حدوداً سالی 500 میلیون. گفتم چین که جمعیتش این همه چند برابر آمریکاست، اونا چند میدن؟ گفتن حدود 37 میلیون. چین 38 میلیون، ما 500 میلیون. گفت تعجب نکردم، برای اینکه اون آمریکایی‌ها، اون دولت‌های قبلی آمریکا که این نوع مذاکره رو کردن، آدمای استوپید و احمقی بودن که همچی توافقنامه‌ها رو قبول بکنن. And I had no idea how popular it was. I didn't even know if I would be able to politically, because people were so happy when I did get out. But I said, so we went in, we could get it for 39 million, which is what China, not 500 million, which is what we were stupidly paying. And they said, we can make a deal. We want you to go in. We can make a deal. بعد من رفتم به سازمان بهداشت جهانی، گفتم خب چرا ما 500 تا بدیم وقتی که چین 39 تا میده، ما همون 37 تا میلیون میدیم، میشه؟ اونا گفتن با کمال میل بفرمایید، ما با هم مذاکره میکنیم انجام بدیم. سازمان جهانی رو میگه بهداشت. Okay, and I decided not to do it. بعد من گفتم نمیخوام، اونم نمیخوام. I had it for 39. We could have had it for the same as China. میگه همون 39 میلیون دلار قبول کردن آمریکا عضوش باشه به جای 500 میلیون، ولی اونم من گفتم نه نمیخوام. No, this is just emblematic. It's a tremendous amount of money, but compared to trillions, it's not, but it's a tremendous amount of money. Why would China pay 39 million and we're paying almost 500 million? Why? So we could have made the same deal that China had, 39 million, and they just say, we're going back in. We're going back into the World Health Organization. They go back in, they pay 500. میگه حالا بایدن که اومدن میخوام برن اینجا دوباره عضو سازمان جهانی بهداشت بشن، میتونستن با 39 میلیون برن، چون 39 میلیون قبول کرده بود. حالا میگن نه، ما داریم میریم تو همون 500 میلیون هم دوباره شروع کرده بایدن دادن به چیز جهانی بهداشت. It is so sad. Just like the Iran and the World Health Organization, Joe Biden put the United States back into the very unfair and very costly Paris Climate Accord without negotiating a better deal. میگه همون کثافتکاری و همون بیفکری که بایدن کرد در رابطه با جمهوری اسلامی که سافر مذاکره بدون اینکه بتونه درست نگوشیت و مذاکره بکنه، همون کار اشتباهی که با سازمان جهانی بهداشت کرد، همون هم با قرارداد توافقنامه پاریس برای محیط زیست داره میکنه، بدون اینکه یه شرط و شروطی بذاره که بهتر به نفع باشه. صاف گفته آقا ما دوباره هستیم و توی اینجا میخوایم بریم آمریکا و عضو شیم. They wanted us so badly back in. I'll tell you, they wanted us. I was getting called from all of the countries. You must come back into the Paris Accord. I said, tell me why. Give me one good reason. First of all, China doesn't kick in for 10 years. Russia goes by an old standard, which was not a clean standard, and other countries. But we get hit right from the beginning. Would have cost us hundreds of thousands and millions of jobs. It was a disaster. میگه این رؤسای جمهوری کشورهای دیگه هی تلفن می‌زدن، هی خواهش تمنا می‌کردن به من تو رو خدا برگردیم به این توافقنامه پاریس برای محیط زیست. من بهشون میگفتم یه دلیل بگی که چرا من باید برگردم.
چرا آمریکا باید برگرده؟ چین که شرایطی که باید انجام بده که 10 سال دیگه باید شروع بکنه، چون میدونید که چین و هندوستان میگن اونا کشورهای عقب افتاده هستن نسبت به آمریکا، پس آمریکا از روز اول باید پول بده، جریمه بده چون زودتر وضعش بهتر شده اقتصادش. اونا 10 سال دیگه. روسیه هم گفت که قرار شده که از یک استانداردهای استفاده کنن برای تمیز هوا که قدیمی مال خیلی وقت پیشه، ولی آمریکا از روز اول که این امضا کرد میلیون ها شغل بعد از بین میرفت و میلیون ها دلار هم باید خرج بیخودی و پول واسه این کار میداد به خاطر این توافقنامه پاریس. But they go back in. I could have made an unbelievable deal and gone back in, but I didn't want to do that. Surrendering millions of jobs and trillions of dollars to all of these other countries, almost all of them, that were in the deal. So they have favorable treatment. We don't have favorable treatment, and we just said, we're going back in. To go back in, they wanted us so badly. You could have negotiated. If you wanted to go back in, which frankly, we have the cleanest air, the cleanest water, and everything else that we've ever had, so I don't know why we have to. میگه اگه من میخواستم برم دوباره تو اون توافقنامه، بهترین دیل رو میتونستم از اینا بگیرم، از این اروپایی‌ها غیره، برای همین توافق محیط زیست و این حرفا. بایدن اومده بدون که چی بخواد صاف میگه ما هستیم، دوباره برگشته و اینم در زمانی هست، در مقطع زمانی هست که آمریکا در حال حاضر تمیزترین آب و تمیزترین هوا رو در تاریخ آمریکا داشته و حتی در مقایسه در بسیاری از کشورهای جهان. برای من گفتم برای چی برم وقتی ما تمیزترین هستیم، برم اونجا بر ضد ما کار بکنم به نفع چین و کشورهای دیگه، ما پول بدیم و شغلای آمریکا و پولا رو بدیم به اونایی که خودشون این قوانین توافقنامه رو انجام نمیدن. برای دوستانی که نمیدونن، تو پارانتز توافقنامه پاریس محیط زیست اختیاری بود، اجباری نبود. یعنی هر چه اونجا نوشته نمیگفتن اگه چین این کارو نکنه باید جریمه بده، چین میگه ما انجام خواهیم داد و این همه چی اختیاری بود، ولی آمریکا باید اجباراً پول میداد. And what good does it do when we're clean, but China's not, and Russia's not, and India's not? So they're pouring fumes, you know, the world is actually a small piece of the universe, right? They're pouring fumes and we're trying to protect everything and building products for 3 times more than is necessary. No. میگه این توافقه به چه دردی میخوره؟ کره زمین یه کره گرد کوچیکه نسبت به جای دیگه و این کشورهای چین و روسیه و هند همینجوری دود و CO2 و این حرفا رو تو هوا میریزن، داغون میکنن و اونا نباید کاری بکنن، ولی ما که اینجا هستیم و هستیم و هوامون اصلا بهتره، ما باید جریمه اونا رو میدادیم. They could have made a great deal. If they were going to go back in, that's fine. But they could have made a great deal instead of just say, we're back in. These people. And in one of his first official acts, which was incredible because, again, he talked about energy. He never said he was going to do this. He canceled the Keystone XL pipeline, destroying not the 8,000 or the 9,000 or the 11,000 jobs that you hear, but 42,000 great-paying jobs on just about day one, right? He never talked about that during a debate because he wouldn't have gotten away with it. Well, he would have because they cheated so much it probably wouldn't have. گفت بنابراین و روز اولی هم که آقای بایدن رئیس جمهور شد قبلا راجعش صحبت نکرده بود. اون لوله کشی نفته که بهش میگن کیستون پایپلاین، اونم اومد جلوشو گرفت که باعث شد حالا شما میشنوین که میگن 11,000 تا شغل از بین رفت، ولی بیش از 40,000 شغل خوش درآمد از بین رفت به خاطر اینکه آقای بایدن این کار رو انجام داد که بگه که ما چون میخوایم بریم توی توافقنامه پاریس اونجا این خط نفتی رو از کانادا به مکزیک اینا نکشیم که سالها بود، یعنی 4 سال پیش جز اولین دستورهای ترامپ بود. No, but that was not a topic of conversation, remember? Fracking, you can frack. Oh, we love fracking. During the primary, no fracking. As soon as he got through that, he said, no, of course, everybody can frack. No fracking. You wait till you see what happens with your gasoline. Wait till you see what happens, and we cannot let this stuff continue to go on. One of my proudest accomplishments as president was to make America energy independent. The United States became the #1 energy superpower on earth. یکی از بزرگترین افتخارات من به عنوان رئیس جمهور آمریکا این بود که برای اولین بار بعد از سالها و دهه‌ها آمریکا از لحاظ انرژی مستقل شد
دیگه به انرژی هیچ کشور دیگری، منظورش خلیج فارس و عربستان سعودی ایران هست، احتیاج نداشت. این بزرگترین افتخار، یکی از بهترین اکامپلیشمنت ها و کارهایی بود که دولت من برای مردم آمریکا کرد. Number one. و تو دنیا اول شدیم در رابطه با انرژی و غیره. Became number one. Bigger than Saudi Arabia, bigger than Russia by a lot. بزرگتر، بیشتر استخراجمون، انرژیمون به بیشتر و بزرگتر از عربستان شد در دنیا و با چند برابر روسیه. Left them all in the dust. They were all in the dust. همه رو تو خاک پشت سر ماشینمون گذاشتیم. کشورهای دیگر رو با سیاست‌های من که از لحاظ انرژی آمریکا مستقل شد. But if the Democrats have their way, we are heading from energy dominance to energy disaster. That's what's happening. You have to see what's going on. Everything's being closed up. It's a disaster. The blackouts we saw in California last summer and all the time, and the windmill calamity that we're witnessing in Texas. Great state of Texas. We love Texas. But it's so sad when you look at it. میگه با سیاست‌های بایدن خواهید دید که در آینده به زودی کشور آمریکا چگونه خواهد شد. میشه بقیه آمریکا هم مثل ایالت کالیفرنیا که پارسال تابستون ما اینجا هی برقا میرفت و 600 مثل ایران برقا رو قطع میکردن. چرا؟ برای اینکه نداشتن. چون کالیفرنیا چون مال دموکرات هاست، میگن انرژی بد و نفت بد و زغال بد و این حرفا، با وجودی که تمیزترینش هست. و یا تو تگزاس که این آسیابای بادی رو گذاشتن که اونم اینجوری بود و این داره میگه که ببینید که چه خواهد شد به آمریکا و مردم آمریکا به زودی. How bad is wind power? So I talk about it all the time at CPAC, right? We went to CPAC, remember last, I said, we're going to watch the president. Well, Alice, the wind isn't blowing. I don't believe we'll have any electricity. Remember, we would kid, but I wasn't actually kidding. It's such an expensive form of energy. It's so bad for the environment. It kills the birds. It destroys the landscapes. And remember, these are structural columns with fans on them. They wear out, and when they wear out all over the country, you see them. Nobody takes them down. They're rotting, they're rusting. How this is environmentally good for our country, and it costs many, many times more than natural gas, which is clean. It costs many more and can fuel our great factories. Wind can't do that, and solar. I love solar, but it doesn't have the capacity to do what we have to do to make America great again. So در رابطه با آسیاب بادی و انرژی بادی صحبت میکنه. میگه نه، این دکلای به اون گندگی هست که بعد از یه مدتی بگذره اینا برای سر زمین میزنن، خراب میشن این حرفا. اینها از لحاظ قشنگی محیط زیست تو چش آدم میرن. اون محلهایی که اینا هستن همه رو داغون میکنن و خرجش هم بسیار بسیار زیاده. بنابراین اونجوری نیستش که نوع، به نظر من آقای بایدن ترامپ میگه انرژی در حال حاضر انرژی باشه که مردم میخوان. گفت من سولار و انرژی خورشیدی رو دوست دارم، ولی هنوز به جایی نرسیده که از لحاظ ظرفیت بتونه که کشور ما رو اونجوری که باید شاید پیش ببره. Under the radical Democrat policies, the price of gasoline has already surged 30% since the election. And we'll go to $5, $6, $7, and even higher. So enjoy that when you go to the pump. And they'll say, that'll be about $200 to fill up your van. میگه هنوز یه ماه نگذشته پول بنزین، قیمت بنزین در آمریکا 30% یا 38%، نمیدونم چقدر، 30% بالا رفته. راست میگه. تا مثلا 2 ماه پیش در خونه ما بنزین گالونی بود $2.80، $2.90. الان شده $3.90. یعنی $1 رفته روش که حداقل چقدر میشه 40-50% حداقل طرفای ما. و گفتیم به زودی میشه گالونی $5، گالونی $6، گالونی $7. و ببینید که این دموکرات‌ها چه آینده‌ای برای شما دارن با این سیاستاشون آماده میکنن برای زندگی شما. You go to this, remember they used to go to the little small vans. They got away from the big ones that everybody wanted. They went to the small ones. Well, you know what? Probably a good investment as long as these guys have their say, because, you know, it's a shame what's happening. Energy prices are going to go through the roof, and that includes your electric bills. That includes any bill having to do with energy, our biggest cost.
میگه تمام خرج ماهانه انرژیتون، چه برق باشه چه بنزین باشه، اینا بخاری، اینا گاز، همه بسیار بسیار بالا خواهد رفت به خاطر سیاست‌های غلط بایدن که شما باید خرجش رو بدید. We will now be relying on Russia and the Middle East for oil. And they talk about Russia, Russia, Russia. What's better than what this guy's done for Russia? I had oil where they were actually paying you to take it, okay? You know, that was a little... Remember, they were going to give you 37 a barrel, but you had to take it away. You had free oil almost for a period of time. And one way I was proud of it, but we also had to save the energy industry, and it worked out well. And I dealt with Russia and Saudi Arabia, and they cut back on production, and we got it back up. But now it's going the opposite, because now they are taking this incredible energy independence away from the people of our country, and you're going to see costs go like you have never seen them go before. It's a very sad and very stupid thing that they're doing. بسیار تصمیم غمگین و تصمیم احمقانه است که بایدن و دولتش گرفتن. به زودی آمریکا باز باید به خاطر انرژیش منتظر و باید برای به خلیج فارس، نفت خلیج فارس و روسیه باید ما رو تامین بکنه، برای اینکه آقای بایدن این رو جلوشو داره میگیره. The Biden policies are a massive win for other oil producing countries and a massive loss for the United States and our great citizens. Joe Biden and the Democrats are even pushing policies that would destroy women's sports. میگه بنابراین سیاست‌های آقای بایدن بدترین سیاست هست برای انرژی آمریکا و بهترین کاری است که ایشون کرد برای بهتر شدن وضع دشمنان آمریکا و رقیبای آمریکا در خلیج فارس و روسیه و اینا، تیمایی که نفت و انرژی دارن. و حالا موضوع رو عوض کرد، گفت حالا تصمیمی که آقای بایدن گرفته، شاید اونایی که در ایران هستن ندونن، قانون جدیدی است که آقای بایدن گذاشته که آقای ترامپ داره میگه که تمام ورزش بانوان رو از بین خواهد برد. حالا با هم نگاه میکنیم که چیکار کرده بایدن. A lot of new records are being broken in women's sports. Hate to say that, ladies, but got a lot of new records. They're being shattered. You know, for years, the weightlifting, every ounce is like a big deal for many years. من این پرانتز رو بگم برای اینکه تا برسه ازش. آقای بایدن تو این بدبختی که دنیا و آمریکا داره، بیکاری و ماسک و کووید و کرونا و بیپولی و این حرفا، اومد چیکار کرد؟ یه قانون پیروزا گذاشت که انسان‌ها، آمریکایی‌ها، اون حسی که در رابطه با جنسیتشون دارن اون درسته. برای مثال مردها با آلت مردانگی و همه چی، دانشجویان اینا میتونن برن بگن آقا من زنم و به اون دلیل میتونن برن تو دستشوی زنا و میتونن و مدارس مجبورن اونا رو اجازه بدن برن تو تیم زنا، حالا تیم فوتبال، والیبال، بسکتبال هرچی هست، با زنا بازی کنن. این اصل قانونی که آقای بایدن کرد که الان داد پدر مادرها و مدارس در اومده. حالا با آقای ترامپ الان شروع کرد با این مثال زدن که بانوان خانم‌ها همونجوری که اطلاع دارید در یک ماه گذشته رکوردهای جدیدی در مسابقات ورزشی زنان داره زده میشه. یه زمانی بود که وزنه برداری سالها طول میکشید، نیم کیلو، نمیدونم یه چهارم کیلو زنها بتونن وزنه رو ببرن بالاتر. حالا همینجوری داره رکوردها شکسته میشه. منظورش اینه که مردم اومدن میگن ما زنیم، میرن با زنها مسابقه می‌کنن، زنها همه می‌بازن، این مردا چون میگن ما زنیم ولی واقعا مردن. به هر صورت این شده قانون جدید آمریکا به خاطر آقای بایدن و دور و بریاش که میگن ما باید یعنی اینا رو باید مواظب باشیم که بر نخوره به اون درصدی از جامعه که بسیار بسیار کم هستن که فکر میکنن یا زنن یا مردن. حتی عمل جراحی هم نکردن، هنوز آلت زنانگی یا مردانگیشون دارن، ولی بیشتر مردا که میرن میگن آقا ما زن. All of a sudden somebody comes along and beats it by 100 pounds. Boom, boom. میگه زمانه بود بانوها تیم وزنه برداریشون سالها طول میکشید نیم کیلو برن بالا، حالا یکی اومده ته با 100 کیلو بیشتر میبره مسابقه زنها رو میبره بالا. مثال میزنه بخند. Now, young girls and women are incensed that they are now being forced to compete against those who are biological males. It's not good for women. It's not good for women's sports, which worked so long and so hard to get to where they are. میگه سالها طول کشید که بخش‌های بازی‌های برای زنها و بانوان و دختران درست شد و بسیار ناراحت و عصبانی هستند بانوان و زنها و تیم‌های زنان
که الان مردم میان و میگن ما هم زنیم و با اینا میخوام مسابقه بدن اصلا اینو ببرن. The records that stood for years, even decades, are now being smashed with ease. Smashed. میگه تمام رکوردهایی که جهانی و محلی و هر چی بود برای مسابقات زنان همینجوری داره رکوردها خورد میشه واسه که مردم اومدن میگن ما زنیم تو این تیم‌ها دارن بازی میکنن. This is not change. Women's sports as we know it will die. They'll end. It'll end. What coach, if I'm a coach, you know, I want to be a great coach. What coach, as an example, wants to recruit a young woman to compete if her record can easily be broken by somebody who was born a man? میگه اینجوری که پیش بره اصلا تمام تیم‌های ورزشی بانوان و زنان دختران از بین خواهد رفت. میگه شما اگه مربی بودین و یک کوچ بودین کدوم مربی هست که بره از دخترها یا خانم‌ها درخواست کنه بخوام بیارن تو مدرسه خودشون رو تیم اون ورزش باشن وقتی که میدونن یه نفر که بیولوژیکی مرد بوده حالا میگه من زنم میاد و از همه میبره تمام رکوردها رو میشونه. دیگه بانوان زنان چیزی ندارن امیدی ندارن برای اینکه تو تیماشون بتونن بازی کنن. Not too many of those coaches around, right? They are around. They won't be around long because they're going to have a big problem when the record is we're 0-16, but we're getting better. No, I think it's crazy. I think it's just crazy what's happening. We must protect the integrity of women's sports. So important. After. بنابراین ما باید رو ملک‌ها و محافظه‌کارا دفاع بکنیم و پشتیبانی بکنیم از قوانینی که برای ورزش زن‌ها و بانوان و دوشیزگان بود و این قانون‌های الکی که اینا دارن میارن نذاره که اون تیم‌ها و ورزش‌ها از بین بره. And I don't even know. Is that controversial? You know, somebody said, well, that's going to be very controversial. I said, that's okay. You haven't heard anything yet. خواستم این حرفا بزنم یکی به من گفت ترامپ اینو تو سخنرانیت نکن این باعث بحث و این حرفا میشه. بهش گفتم راست میگی بذار گوش بنشین میگم تازه اولشه چیزی نشنیدی چه خواهد شد چه چیزایی خواهیم گفت اولشه. As you can see, the early weeks of the Biden administration have nothing less than, they've been a catastrophe for American workers and for American families. The task of our mission, and for us, it's our movement. As I said, a movement like has never been seen, I think we can probably say, never been seen anywhere in the world. I mean, nobody's ever seen a movement like this. I'd grow up and I'd watch somebody who came in second in New Hampshire, or first in Iowa, and that was the end, and they became famous for the rest of their lives. We won the election twice. I mean, you know, think about it. Twice. میگه سیاست‌های بایدن سیاست‌هایی است که داغون کرده خانواده ایرانی، جامعه آمریکایی، جامعه آمریکایی و غیره رو. بله لطفاً بسم غذا بدید مردم دارن نگاه میکنن من دیگه دارم قش میکنم چند ساعت چی نخورم. مرسی دست شما درد نکنه. درود بر شما. ببخشید دوستان گرامی من حالا یه سوپی اینجا بعد در از مدت بخورم چون 3-4 ساعت نشستم و این موقع قندم نیفته. خب ارزم موضوع شما داشتم ترامپ راجع به این صحبت میکردم که اینا داغون میکنن. یه چیز دیگه هم گفت که سوپ اومد یادم رفت اجازه بدید. The task for our movement and our party is to stand up to this destructive agenda with confidence and with resolve. The future of the Republican Party is as a party that defends the social, economic, and cultural interests and values of working American families of every race, color, and creed. That's why the party is growing so rapidly. And ببخشید چیزی که یادم اومد گفتش که ما وظیفمونه که جلوی اینا وایسادیم. ما 2 دفعه انتخابات رو بردیم. یعنی یه اشاره دیگه به انتخابات قبلی بود که هم انتخابات 2016 رو بردیم هم 2020 رو بردیم که جمعیت شروع کرد دست زدن. که ما 2 تا انتخابات رو بردیم. بازم می‌بینیم برای همین هستش که تعداد کسانی که دارن میان تو حزب جمهوری خواه عجیب داره سعودی میره بالا و همه دارن میان در حزب جمهوری خواه. Becoming a different party and it's becoming a party of love. You have to see outside the streets. I mean, there's such love. The flags.
و حزب ما، حزب جمهوری‌خواه، حزب عشق شده. بیرون هتل باید می‌دید چه خبره، مردم همه با پرچم آمریکا اونجا وایسادن و همه این حزب عشق و دوستی و محبته. That's right. No, it's a party that's incredible. The people, the spirit. And there are, as you probably heard a little while ago, I mean, there's more spirit now than there's ever been, including even before the election. More spirit now than we've ever seen because people are seeing how bad it can be. And again, I want to thank Rush and Catherine because what he did to get the word out has been incredible. الان بیشترین تعداد مردم دارن به حزب جمهوری‌خواه میپیوندن و میفهمن فرق ما با بقیه چه هست، برای اینکه دارن وضع رو میبینن زیر سیاست‌های بایدن چگونه است. و من سپاسگزارم از کسانی مثل راش لیمبا که هفته پیش درگذشت، همسرش کاترین و همچنین آقای شلپ که رئیس سیپک هست که این کنفرانس رو تشکیل داده. Some people are irreplaceable, as Sean Hannity would say, and he said Rush is irreplaceable, but his spirit lives on, and that's something that we need and we love. Republicans believe that the needs of every citizen must come first. In fact, America must come first. We don't put it first, and they don't put it first. آمریکا و آمریکایی باید اول باشه و همه ما این رو میدونیم، ولی بایدن و تیمش این رو قبول ندارن و آمریکا رو میخوان آخر بکنن. Past 4 years, administration delivered for Americans of all backgrounds like never before. Like never before. We built the strongest economy in the history of the world, raised wages and achieved the lowest African American, Hispanic American, Asian American unemployment rates ever recorded. کاری که برای اقتصاد آمریکا ما انجام دادیم در تاریخ آمریکا سابقه نداشت. بهترین و بزرگترین اقتصاد دنیا رو آمریکا رو درست کردیم. کمترین درصد بیکاری رو برای سیاه‌پوستا، برای مکزیکیا، برای زن‌ها، برای تمام اقشار جامعه آمریکا ما درست کردیم. It was so great for everybody of all backgrounds that even after the China virus, we are leading the world. Nobody's even close. We're leading it in the comeback. Our economic comeback has been incredible. That's because the financial and economic foundation we built was so strong that unlike other countries who are having a hard time, we didn't break. We came roaring back, and now our stock market and your 401ks are again at record levels, higher than ever before actually. ما اقتصادی درست کردیم قبل از ویروس چینی که بعد از این ویروس چینی کووید که اومد چنان تونستیم سریع برگردیم به اقتصادمون که در حال حاضر و در تمام مدت اولین کشور دنیا بودیم در رابطه با برگردوندن اقتصاد، به خاطر اینکه زیربنای اقتصادمون قوی بود و بسیاری از کشورهای جهان هنوز دارن در تکاپو این هستن که اقتصادشون رو بهتر بکنن. Many people have asked, what is Trumpism? A new term being used more and more. I'm hearing that term more and more. I didn't come up with it. But what it means is great deals, great trade deals, great ones. Not deals where we give away everything, our jobs, our money. Like the USMCA replacement of the horrible NAFTA. NAFTA was one of the worst deals ever made, probably the worst trade deal ever made. And we ended it. You know, a lot of people forget. We ended it. Now we have the USMCA, Mexico, Canada. It's incredible what it's done for our farmers who are doing fantastically. Did you see grain prices and grain sales are at an all-time high? Wheat, all-time high. So many elements of farms and farmers, and they love me. And remember, it's going to be very close in Iowa. Well, it wasn't close. We won in a landslide, Iowa, because our farmers know, and they put up with it, and we did a lot of work with the tariffs and all these things that we had to do to get it, and now the farmers are doing great. میگه بعضی از من میپرسن که واژه ترامپیزم یعنی چی؟ میگه من اینو اختراع نکردم.
این اسم رو، این واژه رو، ولی هر روز دارم بیشتر و بیشتر راجبش میشنوم. ترامپیزم مثل سوشالیزم و این حرفا. گفت ترامپیزم از لحاظ من معنیش این است که بهترین توافقنامه ها و دیل های دنیا رو بستن. یادتون باشه گفت یه دیلی بود که آمریکا با کانادا و مکزیک داشت به نام نفتا که شوهر خانم کلینتون امضا کرده بود. بدترین دیل برای کارگرای آمریکایی بود و ما اون رو تعویض کردیم. یک قرارداد بسیار بهتر که به نفع آمریکا و حتی کشورهای دیگه مکزیک و آمریکا بود جاش گذاشتیم. But they're setting records. It means low taxes and eliminating job-killing regulations. Trumpism. It means strong. یا ترامپیزم یعنی سیاست های ترامپ و شبیه به ترامپ و ترامپیزم اینه که ما مالیات ها رو باید برای مردم کم بکنیم که کردیم و تا حد زیاد تمام قوانین بیخودی و الکی دولتی رو قیچی کنیم و بریزیم دور که مردم آزادتر بتونن باشن. But people coming into our country based on a system of merit, so they come in and they can help us, as opposed to coming here and not being good for us. بخش دیگر از معنای ترامپیزم و سیاست‌های ترامپی این هستش که ما مرزهامونو و ایمیگریشنمونو و جوری درست بکنیم که افرادی که وارد آمریکا میشن و بعد میخوان که جز این جامعه باشن بتونن به آمریکا کمک کنن، نه اینکه آمریکا رو پایین بکشن. Including criminals, of which there are many. It means no riots in the streets. It means law enforcement. ترامپیزم یعنی شورش بیخودی تو خیابونا مثل پارسال تابستون که زدن و کشتن و سوزوندن. ما مخالف اون هستیم. ترامپیزم یعنی پشتیبانی و دفاع از قانون و قانونمندی. It means very strong protection for the Second Amendment and the right to keep and bear arms. ترامپیزم یعنی پشتیبانی و اعتقاد به اصل دوم قانون اساسی آمریکا که اجازه و اختیار میده شهروندان آمریکایی اسلحه داشته باشن، بخرن و از خودشون دفاع کنن. It means support for the forgotten men and women who have been taken advantage of for so many years, and they were doing great. They were doing great before that horrible thing from China came in and hit us, and now they're starting to do really well again. You know, if you think about it, we built the economy twice. We built it then, and then like every other country in the world, it went down, and then we built it again. Now it's higher in many ways, certainly in the stock market, it's higher in many ways than it was before. That's because of the foundation, and no country comes even close to competing with our comeback. ترامپیزم یعنی پشتیبانی و دفاع از شهروندان کارکن و طبقه وسط آمریکا، کسانی که شبان روز پا میشن میرن سر کار و زحمت میکشن. و ما اقتصادی درست کردیم که این اقتصاد رو 2 بار بهترین اقتصاد دنیا رو درست کردیم. 1 بار قبل از ویروس چینی و بار دوم فوری پس از آمدن ویروس چینی. And it means a strong military and taking care of our vets, but a strong military, which we have totally rebuilt. We have rebuilt it. و ترامپیزم یعنی بازسازی ارتش و نیروهای مسلح آمریکا که قوی ترین در تاریخ بوده باشن که الان هستن و پشتیبانی و دفاع از حقوق سربازان و نیروهای مسلح که بهترین ها رو داشته باشن که اون کار ما نیز انجام دادیم. And our military has never been stronger than it is today. It was tired, it was depleted, it was obsolete, and now we have the best brand new equipment ever made, and it was all produced right here in the USA. Isn't that right? قبل از اینکه من بیام ترامپ بیاد، ارتش آمریکا خسته بود، افسرده بود، نیرو نداشت، ابزار و این چیزا رو نداشت. منظورش تفنگ و هواپیما و زیردریایی و فشنگ و این چیزاست. ما اومدیم بازسازی کردیم. در حال حاضر کشور آمریکا قوی ترین همیشه بوده ولی الان بیشترین قوی ترین نیروهای مسلح دنیا هم داره و ما این رو ادامه دادیم که هنوز هم داره پیش میره و هنوز کاری که ما انجام دادیم نتیجهش باقی مونده. And we take care of our vets. You know, we had a poll recently just before leaving office. The vets had a 91% approval rating
for the way we took care of them. That's the highest number in the history of the polls. و ما از سربازامون، از کسانی که برای ما می جنگن و در نیروهای مسلح هستن مواظبت کردیم و می کنیم. گفت روزهای قبل از اینکه روزهای آخر ریاست جمهوری ما باشه نظرخواهی کردم از کسانی که تو ارتش هستن یا به خصوص اونایی که بازنشسته شدن و بهشون میگن وترن که احتیاج دارن به هر صورت به پزشکی و کار دیگه. گفت 91% به ما نمره مثبت دادن و موافق بودن. اینجا پارانتز باز برای شما بگم زمان اوباما اگه شما سرباز بودید، سرطان داشتید، مرض داشتید یا هر چیز دیگه، نمیارم بالا که شما رو ببینم، شما من ببینید، سوپم یکم خوردم. در اون زمان اوباما این سربازا میخواستن برن دکتر، 6 ماه بهشون وقت نمیدادن برن دکتر و دوا اینو، میمردن تو راه بیمارستان، میمردن تو نوبت، میمردن تو نوبت 3 ماه صبر کنن، میمردن. چرا؟ برای اینکه بیمارستان ها درست کار نمیکردن و بنابر قوانینی که دولت فدرال داشت هیچ کدوم از این کارمندا، وزرا، رؤسای فدرال بیمارستان های سربازا هم دولت نمیتونست اخراج بکنه. هنوز تو پارانتزه. ترامپ اومد قانون گذروند از طریق مجلس اینا که بتونن هر کی رو بخوان اخراج کنن. 1500 نفر از رئیسای بیمارستان و دکترا، یعنی کسایی که کار اشتباه میکردن و همه رو بیرون کردن. گفتش که فوری برید یه کارت بیمه درست کنید، هر سربازی، هر نیروی مسلحی میخواد بهش بدید. اگر بیمارستان دولتی سربازان نبود بره بهترین دکترای آمریکا، هر جا که خواست طرف همون فرداش بره، پولشو دولت آمریکا خواهیم داد. از اون زمان اوباما که تو خیابون میمردن اینا و متنفر بودن، الان 91-92% در آخرین نظرخواهی موافق کارهایی بود که آقای ترامپ کردن. پارانتز بسته. پارانتز چپ پازه بسته. دوستان که با من بودن میدونن، یعنی اینو ترامپ نگفت، من این توضیحاتی میدم که کانتکست بده و یا چارچوب بده به صحبتایی که ایشون میکنن. ادامه میدیم. On top of all of that, we have even created the Space Force, the first new branch of the United States military in nearly 75 years. علاوه بر اونها برای اولین بار در 75 سال گذشته نیروی مسلح جدیدی به نام نیروی فضایی آمریکا US Space Force رو ما راه انداختیم. The mission of the Democrat Party is to promote socialism. They want to promote socialism, ultimately leading, unfortunately, to communism. And that will happen. If you look at Venezuela, you look at some of these countries, that's why some of our biggest supporters are from South America, Latin America, because they've seen what goes on with all of this cancel culture, and you can't speak, and let's cut them off, and let's not give them words. The mission of our movement and of the Republican Party must be to create a future of good jobs, strong families, safe communities, a vibrant culture, and a great nation for all Americans, and that's what we're creating. برنامه‌های حزب جمهوری خواه هم اونجوری بوده، اینجوری هم خواهد بود که ما جامعه‌ای درست کنیم برای تمام آمریکایی‌ها و تمام شهروندان آمریکا که بتونن از بهترین امکاناتی که در آمریکا هست به طور مساوی همه استفاده کنن. Their party is based upon unvarnished disdain for America, its past, and its people. You see that happening. It's horrible the way they treat the legacy of our country. دفعه قبل که یه دقیقه پیش که یادم رفت ترجمه کنم، آقای ترامپ گفتش که هدف اصلی حزب دموکرات این هستش که سوسیالیست رو بیاره به آمریکا که در نهایت کمونیست خواهد شد، مثل ونزوئلا، مثل کوبا، مثل تمام این کشورهای دیگه، و ما رو بدبخت خواهند کرد آمریکا رو مثل بقیه، و این نقشه راهشون هست و نقشه کارشون هست که ما البته اجازه نخواهیم داد. The culture of our country. Our party is based on love for America and the belief that this is an exceptional nation blessed by God. باور ما جمهوری خواه این هستش که آمریکا کشوری است آزاد برای شهروندان آزاد، همه مساوی و همه مساوی زیر خدایی که اون بالا هست و مساوات برای همه داره.
We take great pride in our country. We teach the truth about history. We celebrate our rich heritage and national traditions. We honor George Washington, Abraham Lincoln, Thomas Jefferson, and all national heroes. ما کشوری هستیم که به فرهنگمون اعتقاد داریم، ازش برای ما مقدسه، به بنیانگذاران کشورمون احترام میذاریم و اونها رو کنسل نمی کنیم. پرانتز باز، این کاری که الان دموکرات‌ها دارن میکنن، آمریکایی‌ها جمهوری‌خواه اسمش گذاشتن کانسل کالچر، یعنی فرهنگ کنسل درست کردن. کنسل یعنی از بین بردن و واژه فارسیش دقیقاً نمیدونم چی میشه، یعنی دهن همه رو بستن، پرانتز بسته. برای مثال باز تو پرانتز، هفته پیش چند تا نماینده کنگره دموکرات اومدن نامه نوشتن به کمپانی‌های تلویزیونی که آقا شما فاکس رو باید ببندید، CNN باشه، MSNBC باشه، ولی فاکس رو یا ببندید یا اگر خانواده‌ای میخواد فاکس رو تو تلویزیون نگاه کنه باید پول اضافه بده. چون الان من که مثلا اینجا ماهی چه میدونم $100 $200 چرا پول تلویزیون میدم که باهاش CNN و MSNBC و CBS و ABC میاد، فاکس هم باش میاد. این دموکرات‌ها میگن اگه فروتن فاکس خواد باید ماهی $10 اضافه بده. خب خیلی ندارن $10 اضافه رو بدن، این سانسوره. و ترامپ میگه ما اجازه نخواهیم داد و دموکرات‌ها اینجوری دارن فرهنگ کنسل، یعنی از بین بردن و قطع کردن و خفه کردن رو دارن پیش میبرن. And of course, we respect our great American flag. و از همه مهمتر ما احترام میذاریم. ببخشید برم جمله قبلی یادم رفت بگم. بعد گفت ما عاشق بنیانگذاران کشورمون هستیم، عاشق جورج واشنگتن هستیم، ابراهام لینکلن هستیم و کسانی که آورد. چرا این حرف رو زد؟ پرانتز باز، شهرداری شهر سان فرانسیسکو که همون محله است که خانم نانسی پلوسی نمایندش هست تو کنگره، اون شهرداری سان فرانسیسکو به جایی که برن کاری بکنن مدارس باز بشه، بیچاره بچه‌ها برن تو مدارس، اومدن چیکار کردن 2-3 هفته پیش؟ شهرداری یه لیست درست کردن 50 تا اسم، تمام مدارسی که اسم مدرسه هست جورج واشنگتن های سکول، اسم جورج واشنگتن رو میخوان از مدرسه اون شهر بردارن سان فرانسیسکو. اگه مدرسه اسمش هست لینکلن های سکول که تمام آمریکا هست، میخوان بردارن. دقیقاً کاری که این آخوندا دارن میکنن دیگه، نسبت به فرهنگ ایران و ایرانی و شاهنامه و غیره، همه رو کردن شیخ و ریش و بساط. این دموکرات هم دارن این کارا رو میکنن. ببینید که ارجحیت های این دموکرات ها کجا هست. ببخشید اینجوری میگم، واژه‌ای میخواستم استفاده کنم جلو خودم رو گرفتم. بریم جلو. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. دارن داد میزنن مردم we love you، یعنی ما عاشقتیم، ما عاشقتیم، ما عاشقتیم. Thank you very much. Thank you very much. So nice. I started that hearing. We really were getting word of that, hearing that during some of the rallies, especially the latter rallies where we set records. We had 56 unbelievable packed rallies, and nobody's ever had anything like we had. And we started hearing, we love you. And I asked somebody, you know, because we really liked Ronald Reagan, right? He was a great president. We had others. But I said, did anybody ever say that to Ronald Reagan or to any of our great... And to the best of all of these political professionals' knowledge and pollsters, nobody's ever heard that shit before, man. So it's an honor. Believe me, it's an honor. Great. ترامپ اینجا از خودش هم تعریف میکنه، میگه ما 48 یا 50 تو اون رالیا مردم شروع کردن تو اونجا که جمع میشدن، تو 48 تا 50 تا که عاشقتیم که من شروع کردم رو شنیدم. بعد از یه سری از کارمندان پرسیدم، گفتم پرزیدنت ریگان که ما همه میدونیم چقدر در آمریکا محبوب بود، هم از طرف جمهوری‌ها و دموکرات‌ها،
آیا کسی به اونم میگفت we love you؟ یا فقط دراش دست میزنن و گفت دور بریان من گفتن که ما اصلا یادمون نیست در تاریخ آمریکا مردم یک پرزیدنت رو اینجوری داد بزنن we love you عاشقتیم. خلاصه اینم از خودش تعریف کرد. دوستان گرامی ساعت 4 تموم شد. یه تنفس کوچیک 3-4 دقیقه من ته سوپمو تموم کنم برمیگردیم میریم جلو. فقط به شما تبریکم میگم چرا تبریک میگم؟ برای اینکه هر کی هر جا هستید الان ایران که ساعت 3:30 صبح، فیلیپین که 4:16-20 اون فیلیپین دوستان میدونه که منظورم که اون چه ساعتی، اروپا. این تلویزیون که با هم این یوتیوب شروع کردیم 470,000 نفر داشتن زنده نگاه میکردن، الان شده 28,000 تا. من و شما حدود 400-500 نفر شدیم، هنوز 270 هستن، یعنی ما فقط 50% ریزش کردیم. اینا دیگه اینایی که بودن از 400,000 شدن 28 تا. قطع 2 دقیقه تنفس، شما یه چایی یا قهوه یا آب، منم یه سوپ و یه آب، برمیگردیم و ادامه میدیم. با ما باشید.